چطور نتونستی دستگیرش کنی؟ این آهو فرار کرد. پس باید خیلی کار کشته باشه.
همونطور که فرمودید شاکر آمدم خدمت شما. این پرونده است. آروم باشید، آروم باشید. شما بفرمایید. خواهش می‌کنم آروم باشید. شما بفرمایید بشینید. چشم. چه فرمایشی دارین؟ جناب سرهنگ، در گاه صندوق منو باز کردن. 10,000 تومان اسکناس توش بوده نبردم. به اندازه 50,000 تومان جواهر که توی یک جعبه خاتم بوده نبردم. پس چی بردن آقا؟ همون جعبه خاتم که یادگار مرحوم پدرم بوده بردن. همین؟ بله. خب شما بفرمایید. دندوناری هم رو دزدیدن. این دفعه یه سبونه که دندوناری منو میدزدن. ساکر شما بفرمایید خانم، چی شده؟ این آقا پسر عاشق دختر من شده، با لباسای زنونه اومده تو خونه من کلفتی. اینها اینم کلاگیسش آقا. تو زرم که خودت دیدی. ضمناً گزارش ترفیت هم حاضره، اما رد نمیکنم. فهمیدی که چرا؟ بله قربان، خاطر جمع باشین. تا حالا هیچ دوستی از دست من در نرفته. ضمناً من میخواستم خواهش کنم یه روز به مرخصی بدین که بتونم اسباب کشی کنم. مگه میخوای منزل عوض کنم؟ بسیار خوب، ولی حواست جمع باشی که باید این دوست رو پیدا کنی. چشم، پیداش میکنم. بده به من این سینه بندش رو بردشی ور پریده. از کجا بردشی رو؟ این پدر سگ سها رو بنداز دور. همینم باقی مونده بود که سگ بیارین تو خونه و همه زندگی ما نجس کنید. خب مال آبجیمه دیگه. آره تو ببینه، مال آبجیته. ای مال آبجیت بیشتر چرا میکنه؟ بابا من همه سگی میگرفته. خودت کمی سگ نجس هم آوردی تو خونه؟ بابا من ازم خواهی به این شیرنی بدی؟ از گلو دار داره میمیره. بیا یه باباجو بخور. مرسی. بخور بخور که بس منش. شش میگم داره خفه میشه، میخوای بکشیش؟ بذار بخوره، بذار بخوره، اگر نخوره براش عقده میشه. بیا. بالاخره مثل خودت مرض شبگردی میگیره و شب تو خواب راه میفته. بیا بلون بود. شش بلون بود جون. شش بخور. خوشمزه است. ببینم ممنی. بله. باز به گنجه من دست برد دادی؟ بیا اینجا ببینم. آخ گوشو کند کند. در گنجه تو واقع ببینم. کلیدش بشم نیست. نیست؟ نه خیلی. من الان پیداش میکنم. من که میگم نیست بابر، دروغ کلی میگم. پس این چیه؟ این کلیده. کلیده. بله. آخ. اینا دیگه واسه چی برداشتی؟ خجالت میگیشم بگم. آخه بچه تو دهنت بوی شیر میده. پدر تو هم هنوز خیال میکنی من بچه‌ام؟ 28 سالمه. پدر ممنونم. گریه نکن جونم، من خیال کردم تو هنوز بچه ای. چه اندامی داره بابا. پول بده میخوام یه خودکار بخرم. چه خبرته؟ همین دیروز واسات خودکار گرفتم. گذاشته بودم تو تاخچه، حالا میبینم نیست. همش تقصیر این مملیه که به اسباب کار من دست درازی میکنه. مملی هیچ وقت از این کارا نمیکنه، میدونه که این کار بده. بیا هی هر روز کتابچه، مدا، کرای ماشین، پول اسپویسی، معلوم نیست درس خوندن تو کی تموم میشه. نه ترس، آخرش تموم میشه. به آرزود میرسی، شوهرش میدی. معلومه، اگه افلاطونم باشه آخرش باید شوهر کنه. پس هر چی زودتر بهتر. حالا من که زود شوهر کردم چه تاجی به سرم زدم؟ یه عمر دارم کلفتی شماها رو میکنم. ما که چیزی نشدیم، لااقل بذارین دختره یه چیزی بشه. بله پولش که کیسه تو نمیره، من باید جون بکنم. تازه آیا خانم یه چیزی بشه آیا نشه. شوهرشم بخوای بدی باید جون بکنی جهازش. جهازش خسته نداره، اینقدر مال حلال تو این گنجم انبار کردم که بتونم جهازش رو جور کنم. حالا کی خواسته شوهر کنه که شماها دارین به همدیگه یکی به دو میکنین؟ من حالا باید درسمو بخونم. از شما هم خیلی متشکرم که پول کتابچه و خودکار بهم دادین. این که دیگه اینقدر منت نداره. چه رنگی میخوای بخری؟ آبی مثل همون که داشتم. رد کن بیاد ببینم. چی رد کنه؟ پول رد کن تا خودکار بهت بدم. به پول میدی یا جون میکنی؟ لادو من بده به من. بیا مواظب باش یه گمش نکنی. مرسی. مثل اینکه این خودکار خودمه. آره تو ببینی هرچی خودکار توی خونش مال توه. آهای پس کی میخوای بری به کار کسی میترسی؟ ماشاءالله خان در دکون هست به کارا میرسه. برای تو بمیری ماشاءالله به کارت میرسه. کار زده آقابت کرد شد ممالی؟ الحمدلله کسی نداره. بایستا ببینم از برد خریده. پس قلمای خواهرش میشه کار تو. آره چه کار تو؟ بیا بگیر تخم
و ترکه باباش دیگه از حالا شروع کرده نیم وجبی. بابا چه می‌زنی؟ چرا نخور بگیر افا؟ بابا یه بیچاره منم همینطوری از نمش کتاش خورد که مرض روحی پیدا کرد. تو بمیری آتیشو دستت می‌زنم که دیگه تلاش بکنی همین کارا رو می‌دوزی. پدر تو در بزن. تو بزن. کلاماتو رو غلط داری بزن. سلام خورشید خانم جان، سلامت باشی کبک خرامان، بشم کی خط غربان، بشم کی چوم غربان، سکان نده برر سرت نشنبان. سلام. سلام علیکم خورشید خانم جون، تروب چند نقلیه و نعنا و ترخون، پیاز چه جعفری شاهی و ریحون، دل رفته و عقلم شده حیرون. ای وای اومد خورشید تابور، عناب لبش کرده دلم خون. سلام میرسا قلم دون. سلام علیک دوای درد من دون، فلفل نمکی نمکی نمک دون، قندون پر از قند نکن همچین و همچون. سلام آبجی، سلام از ماست خارجون، قلوه گم بدم سر سینه یا رون، هرچی میل داری فت و فراوون، خدا برکت بده دنبت و قربون. سلام. سلام قند و اصل هلوی خراسون، چرکی یه تومن مفتی چه ارزون، شیکر میریزه از دو لباتون، سر تا پا تو من یک تن قربون. من چند دفعه بهت بگم اینجوری تو مرانه رو تو بگی ها؟ رومو گرفته بودم داداش، باد تا زیر چادرم، چادر از سرم افتاد. چه آبرو ماشاءالله خان، تو که نمیدونی من از دست این دختر چی دارم میکشم. کاش که اجاق ننم کور میشد، این خواهر یه دونه رو واسه من نمیذاشت که نمیذاشت. حالا کلمات برفش خوب نیست تو محل سر چه را بیفته. تو محل دیگه چی را بیفته، گندش در آورده. هر چی بهش میگم یا بیرون نیا، یا اگه میای رو تو قرص بگی، مگه به خرجش میره؟ تو محل با همه مردا داره سلام علیک میکنه. گلشم اگه من به کسی سلام کنم اونا سلام میکنن، خب منم مجبورم جواب سلامشون رو بدم دیگه. ده میدونم این نره خراب است چی به تو سلام میکنن، چرا به من که داش بزرگت هستم سلام نمیکنن؟ میگه سلام نور بی جمانیش عباس آقا راش میگه، خیرت میخواد دختر جون. یه دفعه دیگه جواب سلام این مردا رو بدی، اینجا خون را میندازم به عرض تعفف. سلام عباس آقا، چیه چه خبره خوبه؟ تقی جون قربون دهنت برم، تو بی خود نصیحتش کن، شاید از موی سفید تو خجالت بکشی. چی بهش بگم؟ موضوع از چه قراره؟ هی بهش میگم علی محل بر نسبت شما بی معرفتن، وقتی انگی رد میشی رو تو محکم بگی، تو رو خدا بعد میگم شما حالیش کن. این حقیقته، تو دخالت نکن عباس آقا، صبر کن من الان حالیش میکنم. بیج خورشید قربون دهنت، بیا اینجا جانم. ببین خورشید خانم آفرین، این دختر خود من میمونی. احسن، من همینطور که دخترمو دوست دارم تو رو میبینم. عباس آقا وقتی میگی رو تو بگی حق داره دیگه. چادر تو این چرا همچی میکنی؟ دارم چیز تو میگیرم، دارم رو تو میگیرم. آره بذار بگیره، محکم بگیر، یادش بده چه جوری رو میگیرم. چه آدم نازنینیه یا طبیعی، داره رو گرفتن یادش میگیرم. میدونی من تو عمرم هم چی آدم چشم و دل پاکی نایدم. من جایی که بودم میشوردم دستشو میرفتم میخوابیدم. نه خب منم میدونم آبجیمو دست کی بسپارم قربونت برم. داداش خدا سلام خان، سلام چاکرم قربونت. اسباب کشی تموم نشد، فقط یه خورده ترک فرک مونده که باید بیاریم. انا عباس آقا بفانت براتون میاریم. خیلی متشکرم، بفرمین یه چایی بکنیم. نه نه باید برم، کار دارم، هنوز اسبابمون وسط اتاق مونده، از طرف کم یه ماموریت قبول کردم که همش حواسم پیه اونه، اومدن کلید کنچه ها رو بکرم. برای آتاقیلی شیدا کن کلیجه رو بیاری. آتاقی جان لطفا کلید اون گنجه رو محکمی لطف بفرمایین. برادر که بد خواهر رو نمیخواد. عباس آقا وقتی شما رو بیشتار دست من میدونه که من یه کاری میکنم. اون بیانت
بیا جانم این شیر دست درد نکنه مزاحم نمیشه زن جمعون مرد پیر بفرمو سرکار جون اگه اتفاقا با ما کاری داشتین خونمون تا این کوچه بغلیه یه در آبی چاکرت اونجا میشه قربونت حتما سراغت میام قربونت سلامت این رو تو بگیر رو رو خورشید خانو باید محکم گرفت اینجا که دیگه تو کوچه نیست فرقی نمی کنه مگه من نامحرم نیستم جانم برو بابا اون نطق بیانت برم زنده بودم خیلی محکم شیشتا آتی داشتم همه رو میسپردم دست تو تو روحانی هستی مقدس عباس آقا جون این خواهر تو باید شوهرش بدی آتاقی بشه کشگی کرده اینه گفتی رو کردی کبابم از کجا برم شوهرگیر بیرم قربونت برم پارسال یکی از این بچه های بیمعرفت اومد باز خواستگاری خورشید ما خورشید شدیم گفتیم خواهرمون سر و سامون گرفت شیش ماه آزگار به اسم نومزد اومد تو خونه ما با خورشید خلوت کرد خواهرمون رو بعدم کرد آخرش هم زد دیریشو فلنگو بستردم خب تقصیر خودت جانم چی بگم مگه هر کسی از راه رسید با دست خواهرتو بذاره تو دست مثلا همین خود من از کجا میدونی اون پشت خواهرتو نصیحت میکردم یا خدایی نکرده سوء استفاده میکردم اختیار دارین آتقی یعنی ما دیگه شما رو نمیشناسیم ما میدونیم آبجیمون دست کی بسپاریم قربون اون پیشونی نورانی ترم یه ماش بسه چشم سیبیل هم فرو رفت میدونم لا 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 باز یکی دیگه جا مونده آتا از برگونه کم بپرین کلیجا به دیگه رو خونه شد محله برمیگرد برو خورشید خانم جان بله بلا تو این جان بله جوابی مرفته دوستم میداری کم فردا بیام به خواستگاری تو که حرف میزنی جرأت نداری عزیز تو صبر نداری بگم چرا نمیاد چرا نمیام عرضه نداری چی گفتی؟ گفتم بی عرضه ای عرضه نداری خبر از غل تو ماغی هم نداری آتقی جان بیا بریم کجا؟ همین الان میخوام برم خواستگاری خورشید خانم جان من برای چی بیام؟ آخه تنهایی واهمه دارم یه دفعه رفتم برای یکی دیگه خواستگاری بکنم از برادرش کشید و خوردم وای به حال اینکه برای خودم بخوام خواستگاری بکنم اتفاقا به موقع داری میری چطور؟ عباس آقا الان تو مغازه ما در به در دنبال یکی میگردی که دست خواهرش رو بذار دازش بس نترسن؟ من جورو من از خودت شخصیت نشون بده منو منم نکن هر مرد چه صابونه رو حواسم پرت این دوزه است باز برداشتی این درچه رو دوختی رو لباسم چند دفعه بهت بگم که من استوار دومم باید یکی باشه تو که گفتی ترفی تو دادن نه بابا جان جناب سرهنگ پیشنهاد کرده تا من اون دوز رو پیدا نکنم و تحویل ندم از ترفی خبری نیست اما عجب میدوی دنبالم آن آسان سنه اگه من ویدا میدونو با اون باتون چه بلای سرم میدونم بابا کدوم باتوم استوار که باتوم آویزون نمی کنه چرا آویزون نمی کنه مگه تو از پاسبانای دیگه کمتری بده به من تو برو به خیاطیت برس خیلی خوب بی برو در رو باز کن من با این ریخ برم در رو وا کنم تو چرا نمی ریزن برو ببین کیه من دستم بند کار دارم خودت برو نجواسی نکن من با این ریخ بده برم دم در لا اله کیه کلید دولابچه رو آوردن کلید دولابچه رو آوردن برو بکی الله این زنا وقتی لچ میکنن دیگه تمومی وردار نیست یه کلیدتون جا مونده خانم بده به من بفرمه متشکرم اما بوازه باشید گم و گور نشه این محل اعتبار نداره چطور یه وقت کامیون میاره اساستون رو جمع میکنن میبرن اساسیه ما رو نمیتونم ببرم ما خودمون یه پا دوز بگیرم خب دوز بگیرم که باشین هر دوزی رو که نمیدونیم بگیریم آره جنم بالاخره این تابلوی خیاطی منو میکوبی یا نه نه جواز نداری خلافه خلاف باشه جرمش با خودمه من کار خلاف قانون نمی کنم بده به پسرت مسعود بگو وقت چه کسی مسعود کتابای خودش اینجا ریخته هنوز وقت نکرده مرتب کنه الهی مادر به قربونت بره پسرم کی میشه دوماد بشی زن بگیری برام یه نوه درست کنی اینقدر به فکر زن گرفتم برای این بچه نباش مسعود حالا باید درس بخونه این پوتینایی که تازه خریدم کو بله
من آه خیلی مزد میخوام من عجله دارم برای چه عجله دارم خیلی کار منم مهمه یعنی برای تو مهمه بابا از کار ویزیتوری تو خیلی راضی خواه دو تا بورس انگلستان برای تابستون هست اگه بخوای میتونیم با هم دیگه بریم خیلی متشکرم خواهش میکنم حتما نرنج خیلی کار دارم بیشور احمق خیلی منتظر شدی عزیزم برای تقریبا یک سال تقریبا یک سال یعنی چی تقریبا یک سال وقتی منتظر تو هستم هر دقیقش به اندازه یک ماه به نظر میاد انتظار امروز 12 دقیقه طول کشید پس میشه یک سال بچه ها دارم به ما نگاه میکنن سلام بچه ها سلام بچه ها چه سهله اگه بزرگان به ما نگاه کنن برای من مهم نیست مهم اینه که ما همینجا رو دوست داریم هرچی دلش میخواد بجه بجه هرچی میخواد بجه خب مگه چیزی پشت سر ما گفته؟ آمم چه فایده داره حرفای دیگران رو تکرار کنیم این داره فراموش کنیم مرسون بله بیا بالا برسونم مرسی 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 آره یا مرسی نه مرسی نه اگه بخواین دوتاییتون رو میبرم نه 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 مزاهم نمیشیم خیلی متشکرم که خیلی پاپیر تو میشه کی ژیلا؟ آره خیلی هم سمجه تو چرا به یه همچین دختر سمجی دیدی؟ من؟ من رو نمیدم میدونین اما با خوشونتم نمیخوام باهاش رفتار کنم چرا برای اینکه دختر رئیس کارخونته؟ من اگه جای تو بودم فوری از این کار استعفا میدادم تو چه میدونی عزیزم این کار ویزیتوری رو ژیلا برام پیدا کرده خودم هم تو فکرش هستم اما اول باید یه کار دیگه پیدا کنم ولیکا نمیدونم همین جا بود شب طرف خونه خونه اونجا سلام بابا سلام خونه میری؟ بیا این نونو ببر خونه من هم یه رو برگردم کجا میری؟ برو هره میام نگاه نکن برو تو تا کسی سراغ منو گرفت شطور دیدی دقیق خیلی خوب باشه کیه؟ منم خانم واکن سلام سلام خونه یه عباس آقا اینجاست خانم چطور مگه طوری شده؟ نه یه خورده خرت و پرت داریم میخواستم با سه چرخش بیاره هنوز نیومده سر کاره همه حالا باید پیداش بشه بفرمایید تو نه خانم من سر کوچه منتظرش میشم تا بیاد خیلی متشکرم خدافظ جان آی تقی آهو بیا بیرون به خیر گذشت چی بود؟ یه پاسبان بود پاسبان؟ چی کار داشت؟ با داداش هم کار داشت چرا نمیای بیرون الان داداش هم میاد و دل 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 اخیش وای سلام عرض کردم علیکم سلام تکیرم قربانت بیا برو دیگه یه وقت آقا داداش هم سر میرسه شونه بزنم چشم میرم جونم اما اول بزن قربون تو برم بعد میرم از اینجا خاک به سرم داداشم اومد الان خون رو میاد اگه با تو تا چی؟ برو تو صندوق برو یه جا قایم صندوقه میشه قایم شد این خرت پرتا رو کجا میریزم خدایا به فریادم برس الهی با امید تو داد بیداد کیه؟ منم حسینه خوشدست گیلانی سلام عرض میکنم دومندش این اتکلن با دستای خودم درست کردم که تقدیم شما بکنم سومندش آمدم ببینم عباس ها کی سر حال اگه خاصگاری را بیندازی نجوانشون جونی شما نمیشنم من بعد بیرم پایی بکنم قربت برم بیرم خاک به سرم شد ازرائیلی سیبیل بخواده بیام تو بابا بده بیام تو از اون برم بده پسر بده میره هم مگه نمیبینی عباس ها داره میاد با اون سیبیلی کنو بکنو منو میخوشی برشی جم خانه دم دست بیزر کند بلای سر من نیاد برو تو تا قایم شو بودو کجا میبری ناکام نمیدن بیار تو که در نیستم برو این که آدمی هستی هم برو نمیدن پس لایی درواز میزن هوا کش داشته باشه برو اینقدر حرف نزن آخه برو همی برو من آدم هم چگار کنم بوزه زنونی
نامحرم هم. بفرما. بفرما. سلام آتیش کن بودم. سلام. خواهش میکنم. خدا بیچاره شد. یه دونه نوکر بسنم من. وقتی این حرفا نیست. من فقط نیم ساعت وقت دارم. اختیار دارین. اختیار دارین. بفرما. خود صندلی داشتیم. همسایه گرفتم. بیشین رو صندوق. خود سنبر آتیش کن. تازه اومدم سنبر بگیرم. آخه. نه خانم جون لازم نیست. اون جعبه گرد و کجا گشتی تو کموده؟ نه نه شما زحمت نکشین داداش. من خودم در میرم. این کار دوم از چی دست گرفتی وقت دست میبوری؟ اومد کنده که سر ماست هم نمیرم. بدم تیزش کنم. کاردام دیگه به سابق تیزی همه چی تقلبی شده قربون همون زامندارای سابق هم. آره آره بفرمین سر تا دهنی چیلی شیلی کنی دست شما درد نکنم این چای شیلی چیلی نمیم چو خرده خردی میکنم مویتن آدم سیر میشه جوونی کجایی که یادت بخیر اما حالا خب یه خورده ازم خدای ازالم جلال میگن نفس بکش حواسا خب بری میره دیر شده گزتو بزن میرم قربت برم اینقدر حواسم پی کارم ای که احسابم خورد شده بسته نخو یه دقیقه بسید میرم خالی میکنم نه مقصودم اخرت پرتا نیست یه دوز فراری دارم که قول دادم پیداش کنم بسته اینه که عجله داره سرکا جون اگر دست ما کاری ساخته است در خدمت گذاری حاضری ما نه این کار هیچکی نیست جز خودم دوزای زبله میدونی چیه به مرگ تو او یارو دوزه درست مثل جن میمونه هر جا میرم خیال میکنم دو قدم یه من قایم شده لابا دارم فکر میکنی که مثلا رفته تو صندوق خدا از این جن بر میاد الان اگه یکی به من بگه توی صندوق قایم شده من باور میکنم خب اگه شک داری پاشو نگاه کن با سرکانی شوخی کردن تو هم باور کردی بری ولی این نشد سرکانی باید یه دفعه بیا اینجا حسابی بس گرز بدم باشه چشم باز در اینجا قفل که بده من عباس آقا چرا همچی میکنی کماده شکستی درش خواهد بده من کلیده شده نمیدونم کجا گذاشتم زمین لرزه بده سراغ بده من آقا چرا قفل کردی یکی نفهم بدم عباس آقا شوره شده رو بودی دیگه این جبر بده یه جایی دارم چرا کماد آب میده بیرون اینقدر کماده تکون دادی که شیشو برگش همه خنابر خدا لای قربان تو برم میام اشکال نمی همست آقا اومدم سرکار جون اومدم همیشه کلیدشو گم میکنه من نگم کلید مفتی و گم ده بیا بریم دیکه اومدم سرکار جون داد صبر کن دستور شام بدم الان میاد خورشید کجایی؟ گوش کن شام شامی درست کن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
بریزم؟ نه نه بیم دست بگیر سر تو بریزم بکمی عالی شد الله اکبر که این میشه دومت بشی الله اکبر بسم الله الرحمن قربون اون قد بالات برم دومتشو ببینم دیگه هیچ آرزویی ندارم الله اکبر باید براش زن بگیریم الله اکبر الله بالاخره میگیرم من الان تو همین فکر بودم باید چجوری بگیریم که خود مسعود رضایت بده چه پارت میگی زن چه که رضایت بده بگیرنش اون درست مثل شکار میمونه شکار در میره و شکارچی هم تعقیبش میکنه اینقدر دنبالش میکنن تا بالاخره غافلگیرش کنه و قلاده رو بندازه گردنش قلاده مال قدیم بود حالا دیگه کوچیکترا زیر بار زور بزرگترا نمیرن باید با میل خودشون ازدواج کنن ازدواج چیه باز پرت گفتی چی پرت گفتی هر چی من میگم میگه پرت گفتی آخه من یه ساعت با تو راجع به چیز دیگه حرف میزنم تو یه دفعه میگی ازدواج ایوا پس حالا داشتی راجع به چی حرف میزدی مگه تو نگفتی براش زن میگیرم برای کی زن میگیرم برای مسعود آره بابا خدا پدرت بیامرزه من تو چه فکری هم تو چه فکری هستی مسعود زن رو میخواد چیکار چرا نمیخواد مگه مسعود آدم نیست چرا بیخود پرتا پلا میگی زن مسعود حالا باید دستشو بخونه باز چی شده چه خبر بابا اینقدر هی مسعود تو اصلا انگار نه انگار که پدر این بچه هیچ آرزو نداری که مسعود رو دومادش من آرزو دارم مسعود اول دکتر بشه بعد دوماد بشه بس کنین دیگه اگه همه جوونا که دوماد میشن اول دکترن حالا کی خواسته زن بگیره که شما دارین دعوا به مادرت بگو مادر جون چند دفعه بهت بگم من زن نمیخوام نه خب درک بردش که ترکی بودم بردم حالا چرا جری جریه میکنه خب نکرم هیچی نبود میترسم ببیرم این آرزو بدرم بمونه مسعود جون تو هر کسی رو بخوای من برات میرم خواستگاری میکنم تو فقط اجازه بده بقیه کاراش با خودم ها میخوای فردا برم برات خواستگاری خیلی خوب هر کاری دلت میخواد بکن الهی مادر به قربونت بره همین فردا برات پیدا میکنم یه عروس خوشگل و مامانی آدم میبینیم از اونجا نوار صورتی میخواد الان میرم خدمتتون شما چه فرماشید دیره کنم ببخشید میخوام دکمه منگه نکنم پاچتون بفرمایید مامان یه رنگی بگیر که به پارچه دامنی من بیاد تو که هنوز دامنه تو ندوخی خب میدوزم چه فرقی میکنه آخه خیاطیش دوره وقت نمیکنم برم چی خانم جان من خیاط خون دارم اگه بخواین براتون میدوزم ایوا قیافه شما چقدر به نظرم آشنا میاد کجا همدیگر رو دیدین اتفاقا شما به نظر من آشناین شما کدوم مدرسه بودین والا موقعی که من مدرسه میرفتم مشهد بودم اتفاقا منم مشهد بودم مدرسه سعادت میرفتم وا شما اعظم ملوکی نیست چرا خب منم ملوک اعظمی ام قربون شما یادت سر اسم و بچه ها چقدر مسخرگی میکردن ملوک اعظمی به این گندکی اعظم ملوکی الله خب چطور این طرف ها اومدیم ما تازه اومدیم توی این محل نشستیم ولی ما 5-6 سال توی این محل میشیم دست شما درد نکنه ببین رنگش خوبه مادر جون خب بچه چی داری؟ آره ماما رنگش خیلی قشنگه خیلی خوب ای وای خانم دخترتی بله سلام ماشاءالله چقدر قشنگه عروس من میشی؟ ای وای چقدر خجالتی هم هست معذرت میخوام مامان من دیرم شده باید برم خیلی خوب میخوای بری برو به سلامت مادر آخه تو دانشگاه درس میخونی خدافظ خانم مرمت شما دیر به سلامت جنم منم یه پر
پسر داره هم پزشکی میخونه. توی فامیل از حالا همه بهش میگن آقای دکتر. آرزو دارم که زنش بدم. انشالله. خودش تا حالا رضایت نمیداد، اما دیشب آقا موافقت کردن. آقا این دکمه من چی شد؟ الان حاضر میشه خانم. بچه های امروزی همه همینطورن. دختر منم هر خواستگاری میاد رد میکنه. پسر من اگه ببینه غیر ممکنه رد کنه. آدرس رو بده. خیابون کاج، کوچه مندل بویز. متشکرم. آقا چقدر میشه؟ نوار ما چقدر شد؟ 5 تومن خانم. بله. مرسی آقا. دخترت خیلی ملوکه. ممنونم. همون عروسی که من عقبش میگشتم. آه پس یا در خانه با تو گیر جهان میگردی. آره والا. قرارمون سر ساعت 7 جلوی شکشن. خوبه؟ کدوم سینما میری؟ میریم یه جن شام میخوریم، بعد از شام یکی شیرینی، بعدم مراسم تقدیم هدیه. هدیه برای چی؟ آخه تو 20 سال پیش در چنین روزی متولد شدی مگه نیست؟ ببینم. نه نه نه، بعد از شام. فکر میکنم تو این دنیا تو تنها کسی هستی که روزت من یادته. آخه پدر و مادر قدهی به این چیزا نداره. ما هیچ وقت جشن تولد نمیگیریم. پدر و مادر منم همینطورم، اما من عقیده دارم پدر و مادرم مثل دوره خودشون فکر میکنن. مثلا مادرم دیشب اصرار میکرد که من زن بگیرم، اینقدر عجله داشت که میگفت همین فردا میرم خواستگاری. چیکار میکنی؟ مگه نمیخوان برات برن خواستگاری؟ نقشه خونه آیندهتون رو میکشم. نقشه خونه آیندهمون؟ خیلی خوب، نقشه خونه آیندهمون. خیلی خوب، حالا ادامه بدیم. اتاق پذیرایی، آشپزخونه، روشویی، اینم در ورودی. این خونه به درد نمیخوره. چرا؟ آخه اتاق خواب نداره. پر رو. خیلی خوب، اینم اتاق خواب. صاحب کن ببینم، اینم اتاق خواب بچه ها. چی؟ دیره چه دیر؟ آره ساعت 5 باید کارخونه باشم، میخوام مساعده بگیرم و ایلا صندوق رو میبندم. حالا که خیلی مونده محسود اتاق. خیلی خوب دوتا، ولی تو باید بدونی که من بچه خیلی دوست دارم. خیلی خوب، چون خیلی دوست داری سه تا. یک گیس گلابه تو، دوتا کاکل زری. خیلی عالی. آجیم شده منیم. خب من دیگه باید برم، میترسم صندوق داره بذارو برو بی پول بمونم. این روز خیلی بی پولمونه، خیلی. من دوست ندارم وقتی تو با من هستی به ساعت نگاه کنی. منم دوست ندارم، اما اون آقا که حقوق میده خیلی دوست داره. مانی جون دیگه باید برم، تا به اتوبوس برسم یک ربع تمام طول میکشه. خب خدافظ. خب با تاکسی برو. فرق نمیکنه. زود بیا. اونم یک ساعت. خدافظ. زود بیا. فعلا خدافظ. ساعت 7:30 جلوی دم در شرکت. دعوتت کنم. بیا بالا. متشکرم، ولی من امشب سخت گرفتارم. حالا بیا بالا. راستش میخوام برم شرکت، خیلی دیر شده. خیلی خوب، بیا بالا میرسونم. متشکرم. خواهش میکنم. کنم قولت رو پس بگیر. نمیتونم. نمیفهمم چرا نمیتونی؟ من به بابا گفتم که امشب تو حتما میام. من امروز همه چیز برای پدرت روشن میکنم. تو چرا پدرت رو فریب میدی؟ بالاخره یه روز میفهمی که من تو رو دوست دارم. ولی من تو رو دوست دارم. نجات من میخوام با تو بودم. بچه نشو. خیلی خوبه، فقط مواظب باشین برچسبا رو کج نزنی. فهمیدی؟ بریکر بریکر. سلام پاپا. سلام دختر خوشگلم. بابا آقای دکتر، مگه تو جشن تولدت نیست؟ این چی کار می‌کنی؟ خودمو برسونم پاپا. اوه آقای دکترم که امشب حتما تشریف میارن. می‌خوام بیاین تو دفترم ببینم چی کارا کردین. بیاین. جلوی پدرم خواهش می‌کنم هیچی نه. تو که می‌دونی من نمی‌تونم بیام. خیلی خوب نیو، اما هیچ نگو، اون عصبانی میشه. من میرم خونه، مگه شما نمیای؟ من یه قرار ملاقات دارم، نیم ساعت دیگه میام. تو برو جونم. دیر نکنینا. خدا حفظ پدر. برو قربون شکلت برم. خدا به سلامت.
شما میتونید با شیلا بریم. امروز عضو شما کاملا موجهه. معذرت میخوام، من راجع به یه موضوع خیلی جدی میخوام با شما صحبت کنم. نمیدونم شیلا به شما چی گفته. چی رو نمیدونیم؟ شیلا همه چی رو به من گفته. من و دختر هم مثل دوتا دوست هستیم. راجع به شما همه چیز رو به من گفته. نه اون چیزی که من میخوام به شما بگم نگفته. من خواهش میکنم ناراحت نشین. میدونین شما خیال میکنین من از اون پدرای کهنه پرستم؟ من میدونم شما چی میخواین بگین. خجالت نکش جونم. راجع به نامزدیتونم هر چی بخوای من قبول دارم. بله مونه تو روغن بچه. یعنی بله راجع به نامزدیم امشب جشن تولدشه. اینم کادوش، نگاه کنین. اتفاقا امشب مصادف با هرچی شده امشب باید در جشن تولد جیرا شرکت کنین. خیلی متاسفم ولی امشب نمیتونم در خدمت شما باشم چون که میدونین دیگه چون که نداره. اصلا حرفش هم نزن. راجع به نامزدیت هم هر چی با ژیلا قرار گذاشتی من قبول دارم. نه موضوع ژیلا نیست. پس موضوع کیه؟ تو چقدر خجالتی هستی. من اتفاقا من از همین حجب و حیای تو خوشم میاد. ژیلا باید ازدواج کنه. خب ازدواج کنه. خیلی خب بکنین، من که اصلا حرفی ندارم. با کی؟ با من؟ نه با بنده. بله تشریفه میارن؟ بسیار خوب، فردا ساعت 5. متشکرم، خداحافظ. من میخواستم بگم گفتی همه چی رو به من گفتی. بیا اصلا با هم بریم، تو باید اولین مهمون این جشن باشی. بیا بریم. یالا بیا بیا بریم. اگه کسی من خواست بگو رفتن جشن تولد ژیلا. برو خرش تموم نشده؟ ارا آدم خونه ژیلا نمیدونم همین جاها بود پاپا. اونجا خوش آمدی محسود. اینجایی تبریک میگم شیلا. چرا گوشگیر شدی؟ تبریک خوشحالی که فایده ای نداره. حواست کجا؟ ای نه مثل اینکه یه چیزی یاد رفته. اون دیگه اون کادو. آره بشه بده متشکرم محسود. هیچ چک نمی کردم برام کادو بیاری. همونجور بره من نگاه میکنیم تو هم دیگر ماچ کنیم دیگه. تا بولی کرد ایبا صدای منیر چشه. چیه؟ چیه؟ چرا گریه میکنی؟ هیچی مادر. اتفاقی افتادی؟ نه مادر. ساعت یکی بعد از نصف شب، تو هنوز نخوابیدی. آخه چه مادر تو خوابیدی؟ صد تومانی رو از سر بخاری تو برداشتی؟ کدوم 500 تومان؟ پس بیداری برو بگی بخم خجالت بکش. برس خانم میخوری برس سر ساعت یک بیدار شد. بگی بکم فردا میبرم دکتر بهش میگم این مرض نوظهور تو میشه. بعد یه فکر بکنه سر پیری به مرض شبگردی تو چار شده. شب که دیر میشه. تو کجا داری میای؟ با من حرف نزن، من خوابم. باره بگی به خواب تا حالا زود تو خواب را بیافتی. من 40 سال زحمت کشتم تا تونستم تو خواب را بیافتم. یالا اینم عروسکه، اینم ترکه. مادر آخه به من بگو چیه؟ من مادرتم، باید بدونم چیه. ببینم چیزی شده؟ پای کسی در میونه؟
نه مادر، خواهش میکنم برو بخواب. خواهش میکنم مادر برو. نخونه رفوزه شدی؟ نه مادر، خواهش میکنم برو بخواب. تو هم بگی بخواب، قربونت برم، بگی بخواب. چرا نمیرم؟ شما جوانه از پیره مرده ها قبول شما یا نمیرم همه کلا که دانشگاه تا نیست، صبح درس میکنه، بعد از ورام دو ساعت کار میکنه، ماشاءالله ماهی 1000 تومان حقوق بگیره، سر ساعت 8 شب اومدی جشن تولد من به اصرار پدرت. این کادرم به اصرار پدرم بدیم. این کادر برای منی خریده بودم. خیلی خوب، پس ببر بده به منیر، به منیر عزیزت. برو به برو دیگه از اینجا بلم کن. قطعه این پسر رو بدون سرکار. بس چی؟ من به وجودش افتخار میکنم. ما دار و ندارمون به یه پسر ها پاسبان هست. چرا خاموش شد؟ نکنه دوست موزی اومده باشه تو خونه. تو برو کنار، هر کسی اومد توقیفش کن. برو چشم. کجا؟ از این طرف. مسعود توی؟ بله سلام. سلام و سهرم ما آقازاده که تعریف شروع. آره همینجا وایسا، من دکترم و با این پسر صحبت دارم. من هم واسه تو خجالت میکشم. یه اون با آبرون زندگی کردم، حالا پسر خودمو باید مست توی مرکز فساد ببینم. تو این خونه چیکار می‌کردی؟ جشن تولد بود، دعوت داشتم. جشن تولد تا 2 بعد از نصف شب. مادرت حق داشت که اصرار می‌کرد باید زن بگیری. خیال نکن چون تو فامیل دو دفعه بهت گفتن دکتر هر غلطی دلت خواست می‌تونی بکنی. من 30 سالم بود یه شب بیرون اومدم خونه از خودم. اون گذشت. ما هیچ وقت حرف هم دیگه رو نمی‌تونی بفهمیم. برای شما تو دوره خودتون زندگی می‌کنی. خفه شو. به خدا هم چه می‌زنم تو دهنت که از دماغت خون بباره بسره. بابا مادر تو برام خواستگاری کرد. اصلا عقیده منو نپرسیدن. از حالا شما خیلی ملت سرمندارین که عقیده منو میشه. بله البته. یار چارده. خب پس حرف آخر منو گوش کنید. مسعود. من تا تحصیلم تموم نشه زن نمیگیرم. اگرم بخوام بگیرم دختری رو که شما انتخاب کردین نمیگیرم. خیلی هم اصرار کنید نزدیک خونه میذارم میرم. میرم یه جای خودم رو گم و گور میکنم که هیچ کس منو نبینه. تو غلط میکنی میری. زن نمیگیری که هر شب بری دنبال هرسته. بله میرم هر جا دلم بخواد میرم. ساکت باش. پدر تو دار میارم. بابا ول کنین. من که نباید بری دانشگاه. برو پسر جون. برو دیگه بابا. چه غلط های پیچا. یا باید زن بگیره یا من از این خونه بیرونش میکنم. اینقدر اعصابتو ناراحت نکن. من یه دختر خیلی خوب و نجیب براش پیدا کردم. اون دوره دیگه گذشته، با جوانای امروز نمیشه اینطوری رفتار کرد. باید یه کاری بکنیم اینا همدیگر رو ببینن. یه وقتی دی همدیگر رو خواستن و خودشون جلوتر هم وای میسته. امروز عصری با مادرش قرار گذاشتن برم خونهشون. تندی با هم دیگه بریم. همه جا رو دنبال جشن ولی پیدا نکردم. منم دیشب همه جا رو دنبال سرکار گشتم. من میخوام همه چیز برات تعریف کنم. لازم نیست. مونی باشم. نمیخوام.
باش من نمیخوام. این پسره با دختر من چیکار داره؟ این دختره با پسر من چیکار داره؟ چایی بخوریم یا خجالت؟ اموش خوش دست شما درد نکنه خانم. خیلی ممنون. متشکرم مونه جون. میبرو نیو برده الان میارم اما. مرسی مادر. ماشالله هزار ماشالله مثل یه دختر فرنگی میمونه. تو کجا میای؟ این فضولی ها به تو نایمده برو کنار. باز میخوای بری آبرو ریزی کنی؟ خودم آبرو رو باز کنیز باد بیه با به تو هم بخ بخ سلام علیکم. سلام بخ بخ چه پسر خوبی به اینجا ببینم. بله فرمایشی داشتی آخه. کلاس چندی؟ من مدرسه نمیرم. آخه مدرسه نمیرم. بله مامانی پاشو برو رو مبل بشین. چی کارش دارین خانم جیم؟ آخه مزاحمتون میشه. نه خیر مزاحم نیست. خب شما چند سالتون آقا کوچیلو؟ من 28 سالمه. بیسته هایی قبول نمی کنم. مولک خانم این بچه شما دریای نمکه. میگه 28 سالمه. راست میگه اعظم خانم قدش کوتاه مونده. بچه‌م 28 سالشه. چه؟ با خاک به سرم خانم جون چرا زودتر نگفتین؟ پس باید با این آقا یه جور دیگه سلام علیک بکنی. بله بفرمایید. خب حال شما چطوره؟ من دوست قدیمی مامان شما هستم. شما ایشون هم شوهر من هستم. بفرمایید کارت ویزیت بنده به پایین دستتون نبره. نه تقاضا میکنم بفرمایید. از آشناییتون خوشبختم. منم همینطور. خب مولیک خانم جون بریم سر صحبت خودمون. اگه اجازه بدین بچه ها برن بیرون بهتره. بله مامان با من کاری نداری؟ نه جونم. خب پس با اجازه شما خواهش میکنم. خواهش میکنم مامالی قرار شد بچه ها برن بیرون. بله قرار شد بچه ها برن بیرون. من که بچه نیستم. من 28 سالمه. من حق رای دارم مثل همه مثل خود شما. بله خانم راست میگه. هرچی باشه برادر عروس خانومه باید در این بحث شرکت کنه. منه رو میخوان شوهر بده؟ بله خانم برای پسرشون اومدن خواستگاری. خانم مطمئن باشین دوماد خیلی خوبی گیرتون اومده. البته خواهرم خودش دوماد داره. چطور مگه؟ هیچی همطوری علاقی یه چیزی پرونده. خب مولیک خانم جون آقا تشریف نیاوردن؟ والا نمیدونم چرا دیر کرده. حتما گرفتاری براش پیش اومده. حتما آخه آقامون یه بنگاه معاملات ملکی داره و 10,000 تا مشتری. دست تنها هم که هرچی باز دست پیشی نمیدونه. خانم قیافه آقاتون خیلی به نظرم آشنا میاد. این عکس مال 20 سال پیشه دوره جوونیشونه. امروز که سعادت نداشتیم خدمتشون برسیم. اختیار دارین خدمت از ایشونه. خب آقام که تشریف نیوردن ما با اجازتون مرخص میشیم. ایوه به این زودی تشریف دارین الان 2 ساعت که در خدمتتون هستن. خب پس فردا ساعت 4 منتظرتون هستیم. انشالله عروس خانم هم البته تشریف میاره. حتما آقا کچولورم من اصلاحات میخوام آخارم با خودتون بیارم. باشه چشم خدافز شما. نمیخوام شما نیومد. مشرف فرمودی. خدا حافظ شما. سلام مانیر مرحمت خدا حافظ شما. خیلی لطف فرمودی. خدا حافظ لطف کردی تشریف بردی. مرحمت خدا حافظ شما بفرمید. به سلامت همه بچه شیرینی. خیلی خوش آمدیم. میگم که دختر خیلی خوبی بود. من خوشم اومد. جدا دختر نازی. ایوه بچه که از خودت نیست. کادون که از خودت به زمین
حناق میگیری. بهش میگم نرو تو اتاق آبرو ریزی میکنی. میگه این فضولیا به تو نیومده. منو جلو شکم کارت خوردنشو نمیتونه بگیره. مغزم میخواد. چیز عجیبیه. مگه آدم زنه برای شکمش میخواد. اینقدر میزنم تا بمیره. چون ترکیب دوباره. بگیر منو. تو خونه آدم آدم اینجوری نمیشه. کار کنم. غلط بکن. آخه وای شر نمیکنم. تو غلط میکنی که هر دلی کنی. این اداها چیه در میاری؟ من شوهر نمیخوام، از هرچی شوهر بیزارم. من زن نمیگیرم، از هرچی زن بیزارم. با من کار نداشته باشی که من اصلا بیار. کسی با تو کار نداره، همه میدونن تو بیاری. دختر جون، پسرشون دانشگاه میره. من از هرچی پسر دانشگاهی متنفرم. نمیفهمم چجوری بهتون حالی کنم پدر. من خودم نامزد دارم. اون دخترای چرفی که تا نصف شب باشون شب زنده داره میخوری به دردتون نمیخورن. مادر نمیدونی چه دختر نازنینیه. اگر ببینیش خودت با سر میدوی. دختری که شما بپسندین برای خودتون خوبه، من نمیخوام. پسری که شما بپسندین واسه خودتون خوبه، من نمیخوام. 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 اون که دعوا نداره، من میخوام. من نمیخوام. نمیخوام. تو غلط میکنی. باز زازای خود چه قاطی مرکبات کرد. بیاییم. ببینم میخوایی سن نکری جارخوز بکردی؟ هر شب بری یلالی تللی دوی بردست میشه و مست بیای خونه؟ چند دفعه بهتون توضیح بدم. من نمیدونم چرا اینقدر من پیره میکنیم. گم شد دیگه. خسته شده بودم. من میدونم این چرا نمیخواد شوهر کنه. بگم؟ بگو. بذار من بگم. تو خیابون با یه پسر جیگل دیدمش. پس بگو زیر سرت بلند شد. من میگم اون دختر رئیس کارخونتون بود. اون دختره که تو خیابون دنبالش افتاده بود هیچی. وای خاک به سرم، نصیب نشه الهی. تو خیابون دنبال دختران بیفتی مادر جون. من وقتی میگم دختره باید 16 سال شوهر داد واسه همینه دیگه. همین آقایی که امروز اومد قربونش برم الهی، بدینش برداره ببره دیگه. قراره دختره با پدر مادرش پس فردا بیان اینجا. تو یه نظر نگاش کن، اگه خوشت نیامد نگیرش، چه دعوا نداره. حالا تو یه نظر این پسره رو ببین، اگر نپسندیدی زنش نشو. نمیخوام. به خدا اگر بازم بگی نمیخوام هم بسه. میدونی مادرش با من همشاگردی بوده، زن نازنینیه. پدرتم اونو شناخت، میگه آدم خیلی خوبیه. من کی گفتم آدم خوبیه؟ عکسش به نظرم آشنا. خب حتما باهات همشاگردی چیزی بوده دیگه. شاید قیافش یه خورده به نظرم زبل اومد، اما به ظاهر نمیشه قضاوت کرد. خیلی ها اصلا قیافه دزد رو دارن، اما آدم های خوبی هن. با حد کار دارم. اینجا برای من مهم نیست کجا، یه دقیقه میشین اینجا با هم صحبت کنیم. سیکریت اون روز شد که تو خیابون دنبال من اومدی آب رو ریزی کردی؟ همینجا بشین. پس بذاری یه چیزی رو بهت بگم. چی؟ امروز برای من اومده خواستگاری. پدر و مادرم به زور میخواد منو شوهر بده. خب تو چی؟ موافقی؟ نمیدونم. یعنی چی نمیدونم؟ یعنی نمیدونم. چی میلنگونم؟ نمیدونم. خب این احمق که اومده خواستگاری شما کی هست؟ یکی مثل شما. بله خانم میخواد شوهر کنه. چی میگه آقا اینجوری وایساده؟ برای یه چیزی برده بیار دیگه. اومدم بستمو بخورم. مونی میخوای بگی دیگه منو دوست نداری؟ تو چرا جواب نمیدی؟ حیا جرات داری بگو دیگه. پس چرا گریه میکنی؟ هیچ فکر میکنم تو دیگه منو دوست نداری. چرا این فکر میکنی؟ بدبختی من اینجاست که نمیتونم به پدر مادرم بگم یه پسر دیگر رو دوست دارم. خیلی خوب، من این مشکل رو حل میکنم. چون یه سال دیگه عروسی کنیم، حالا جلو میندازی. امروزی میری خواستگاری یه دختر؟ آره ولی خاک بر سر اون دختره. به خاطر مادرم مجبورم برم، اما یه کاری میکنم که تا آخر عمرش از شوهر کردن پشیمون بشه. چطوره؟ همش تو فکر پاسبانم. زود دوشمونی میاد، خودمونو حاضر کنیم. برو چند شاخه گل بخر بیار. خوب مونی کجا رفته؟ چه میدونم، رفته بیرون چیز بخره، الان پیداش میشه. برو یه دسته گل ارزون بخر. زود اینقدر من میفرسه بیرون تا بالاخره پاسبان منو بگیره. سلام آقا. فرمشتش سلام. آره جناب. ببخشید بلی این سبد گل چنده؟ 50 تومن قربان. بزرگترش نداری یا گرونتر باشه؟ چرا قربان، تو زیر زمین. خواهش می‌کنم. چشم. ببخشید آقا، این سبد گلو فروختی؟ نه خیلی میفروشیم خانم. قیمتش چنده؟ خوبه. چون شما مشتری هستی 50 تومن. آره که همین خوبه. بعد چطوره؟ خوبه. بذاره تو ماشین. خوبه. آره همین میبرم، بذارش تو ماشین.
میذارمش تو ماشین آنها خانم. سلام، سبد گل میخواستیم؟ شاگردتون برد تو ماشین. آره شاگردتون برد تو ماشین. شاگردم؟ بله همین الان بود. من شاگرد ندارم. وایسا بیرم، آی پاسبان دوز دوز بگیرش. چیه؟ سبد گل منو برداشت نردم. چه خبر شده؟ از اون طرف رفت. چه ریخته بود خانم؟ قد کوتاه، موهای فلفلی، چشمای ریز و هیز. بله بله همین. از کدوم ور؟ از اون طرف رفت. از اون ور؟ بله. سرکار جون. آه سلام آقا سرکار. نگردان نگرد. بفرما. چی شده؟ در تقریب یه نفرم. آره از این بر برو، شاید بتونی پیداش کنی. میخوای از اون بر برو؟ نه از این بر برو. از این بر برو. از اینجا چرا تر رفته باشه؟ اگه تا صبحم شده همینجا وای میسم تا گیرش بیارم. شما به پردر خونه ما به خانم بگو فلانی سر را یه کمی گرفتاری پیدا کرده، یه خود دیر میاد. آخه مهمون داریم. سبد گل چی گفت بخری؟ ارزون خرید. چهار تا شاخه گل بس بود، حالا همین ببین چه ارزون شده. ارزون خرید. آره تو بمیری مفت خریدی. بابام سخاوتمند دیگه. حالا تو گل به سینت نزنی نمیشه؟ آخه خواهر جون، آدم وقتی میره خواستگاری باید خودشو بسازه، گل کاری کنه. ما خواستگاری نمیریم. نمیریم؟ اونا اومدن خواستگاری، ما میریم بازدید پس بدیم. لباس منیرم پروف میکنیم و برمیگردیم. پس خواهر دومد چی؟ دومد خواهر نداره. نداره؟ پس منم نمیام. بابا چیو؟ مگه قرار نشد یه دختر بده یه دختر بسونه؟ چرا پس چرا ماما میذاره زیرش؟ راست میگه بچه، پس منم نمیام دیگه. با چی؟ چرا نمیام؟ یاد کنت بپوش منیر، تا یادت نرفته پشت پارچه رو بردار. من نمیام. اینقدر ادا نیار، کتو بپوش، به درک هم اینجا بمون. اینو نگاه کن، با یه من اصلم نمیشه خوردش، یالا بجام دیر شد. را بیا ببینم، زود باش. مامان من بهتون گفتم من نمیام. هر غلطی دلت میخواد بکن، من چیکار کنم؟ الان آشپزخونه رو آتش میزنم. چت شو؟ ایچی دردی بود سبد گلات دستم بیافت. داد و بیداد. وا والا من به بند منزلتون گفتم فلانی دیر میاد، نمیخوام اینا منو ببینم، فهمیده؟ ما قراره که با اینا بسلت کنیم، برام میرم منزل ما. آره من خودم دعوتشون کردم سر به نکه. بفرمایی، خواهش میکنم. مرسی. کجا میری؟ الان میام. روشوی دست چپه. میدونم خانم، من این خونه رو خوب بیشتستم. دهنتون رو شیرین کنید. مرسی، صرف شده ازم خانم، دست شما درد نکنید. ازم خانم. بله. آقاتون تشریف نهی بردن؟ یه خود گرفتاری پیدا کرده، خدمتتون میرسه. خدمت از ما. اگه اجازه بدین اندازه لباس منیر خانم رو بگیرم. بفرمایید، خواهش میکنم. اجازه ما هم دست شماست منیر جون. پاشو برو تا اعظم خانم اندازه تو بگیره. پاشو مادر، خجالت نکش. پاشو. یا من کارشو بکنم. مثل کام به درد خوره. ماشاءالله چه هیکلی، این مانه کنا میمونه. دستتو بالا بگیر. مرسی خانم. این پارچه من دامنی. من تمام اندازه هاتو میگیرم، بالاخره یه روز لازم میشه، شاید ببینه. بله. به این پیرهن برای دختری که از دوستان دوخته بود. دست شما درد نکنه، چه قالب تنچه. آره اندازم مامان. مبارکت باشه مادر جان. مادر مولیش خانم دی بریم. مادر من
مسعود پسرم. ماشاءالله خانم، دومات تو رو میپسندین؟ البته عروس و دومات باید همدیگر رو بپسندن. ما چی کاره ای؟ مسعود جون نمیدونی چه دختری. مثل اینکه ما باید همدیگر رو ببینیم. بله. پس چرا قایم موشک بازی در آوردی؟ اختیار دارین آقا، من دارم لباسمو عوض میکنم. ازدواج ندارم، اگرم بخوام با دختری که دوستش دارم ازدواج میکنم. حالا متوجه شدی خانم محترم؟ شما که هنوز منو ندیدی. وقتی از دختری که دوستش داریم بهتر باشم. چی کار میکنن؟ به هم نزدیک شدن. چی؟ نه چی فکر کردی؟ یعنی پلوی هم وایسادن؟ شما حتما یه عشق تو زندگیشتون داشتی؟ میفهمی که چی میگم مگه نه؟ آره. چرا با هم پسری که دوستش داری ازدواج نمی کنی؟ آخه بازم عاشق شدم. خب با این دومی ازدواج کن. این دومی منو دوست نداره. کیه؟ کجاست؟ میخوای من باهاش صحبت بکنم؟ آره همینجا وایساده پشت همین پرده است. من عاشق شما شدم. دختر چرا خودتو نونور میکنی؟ چی کار کنم؟ کار دل دیگه. میخوام 70 سال کار دلت نباشه. بین من همیشه آرزوم این بود که این شوهر گیرم بیاد که منو کتک بزن. باید به سرم بگیرم تو ببینیم چی کنم. بابا هنوز هم دیگر رو ندیدن. من با تو ازدواج نمی کنم. چرا می کنی؟ نمی کنم. از پشت اون پرده بیا بیرون ببین من چه ریخته عوضی دارم. کج کوله هم یه وری هم. از همون لای پرده نگاه کن ببین چه ریخته ایک بری دارم. بیا بیرون نگاه کن دیگه، مثل بوزینم، مثل انترم. جایی پاره شد مهم نیست. چه با خواهد به سرم دلشون کار بگیر و بیرون دیگه. نگفتم این لیلی و مجنون. عزم جون به خدا تو جادوگری. تا یه هفته دیگه عقدت میکنم. تو یه هفته دیگه؟ دیره؟ خیلی خوب پردا تبریک میگم. تبریک میگم من. خب بچه ها فردا هفته جمعی میریم عروسی من. بچه ها فردا عقد میکنیم، یه مجلس خصوصیه برای عروسی. نمیشه جون، غیر ممکنه. ما باید سر عقد حاضر باشیم. بچه ها استاد من اون عاشقه. آه استاد من، استاد من کجا؟ لندن. شایدم برای همیشه بمونم. چی کار میخوای بکنی؟ نمیدونم. در هر صورت برای تو رزوی خوشبختی میکنم. جیلا اگه دعوتت کنم میای؟ آره. منیر ناراحت نمیشه؟ ما با هم صحبت کردیم، حتما بیا. باشه. خب خدافظ. خدافظ. با امید دیدار. خوشگل شده. نازت برس کنی صابون بزن بخوام برم تحجیل فراش میکنیم. نه بابا اخوان دخترمه. مبارک این شما. بفرمی اینجا بشینی. اخ کنون دارن ایشون. چون داره میشون بس بگونش دو برابر شد. نه بس این شما هم باید برم اخ کنون. شاید اخ کنون دختر آقا دعوت داریم. نه بابا اخ کنون پسر آقا زود باید. مبارک اینشالله. قربون شما. مال شما مبارک اینشالله. بریزی هم او صابی نیست. بله او صابو قربون دست او صابو رو صابو صابو این آرش قربون شما. خیلی من آرش کنم. آم آم برسونی بابا. نه نه آم من آم او صابو نیست. آوردم بابا طاقت داشته باش. این هم بریز دیگه جشنه.
صابون آقای آفوره جلو شو بیار آفوره رو خوش بیار خوش خوش بیار آبریز و سر بیاییم آخی آخ آخ خطی ایش در میرم دست شما درد نکن و سر سر شما درد نکن خب بس دیگه بیرم که در فرمو به کلامت قربون شما به سلامت خوش در رفت خوش بیار آبریز شما بفرم سب کن اول تو جمعی هم خوش دوباره خوش دوباره خوش دوباره سب کن آفیت کشید سب کن شما خوب ببرید آخری رو جیت سب کار کنیم دلم شور میزنه تو مات نیمت خیلی دیر کرد حتما خیاطی شلوغ بوده عالی شد این؟ اینو میگی؟ بله بله خیلی خوب شده یه هفته مطرح کردی تازه درست درست کوش میزنه حسن آز زود داشت من عجله دارم الان تمام میشه بابا تو هم وقت گیر آوردی ای پسر بپر یه حوله بگرم در تقیی سوید کن پیش الان میام خوشی خانم جد خوشی جد یاد نزن یه وقت به عباس آقا خبر میده خون رو میافته این شب میخوام منزل عتقی دل به دریا بزنم و از تو خواستگاری بکنم تنها کاری که میکنی عباس آقا سر حال باشد اونش با من تو دلو به دریا بزن چشم این دلو به دریا زده سلام زرگر جان سلام علیکم بیا من کار شما فرما صابونو بزن آمده خیر خواه بسر بارو وسط خبر کن بیاد من کار دارم او پسی خوشحالی ما صابون مالی کنیم یا نه خب برو صابون بزن آمدم دیگه چندی بیورزه است اگه بدنی عروسی که مزهی داره به مرگ تو عالی میشه میدونم دوتایی میری ماحاصل توی بیابان روی اون درخت ها نار بیز قاسمی که مزهی داره ولی اول باید بری از برادرم خواستگاری کنی اون که باید حسن آقا آمدم برر هنوز چه ناقصه بله شما درست میگی آقا جون چرا معطلی یه ساعت اینو تمام کردی هی پاره میکنی دوباره کوک میزنی بس دیگه من اینو واسه تا یه ساعت دیگه لازم دارم هیچ وقت نمیخوام بگیر مال خودت چیه؟ یه روش بهش دعا کن بلش حسن آقا تو هم بیستر منو کتا خیلی برو آمدم
گوش میدیم، من خودم حواس کردم امشب باید سر تلگرسن درست کنم. میدونی نه میگی؟ با مگه شما سلمونی زنینه دارم؟ بله، ما خودم زنانه دوزی دارم. خب جانم، اگه عباس آقا بفهمه که خون را میفته. گوش بده، کرکره رو میکشم پایین، هیچ کس نمیفهمه. با درستی سبی سرت درست میکنم. قربان تو برم، دل نزوگم. آی بالاخره گیره تو بادم، اما حفظ کداری سرمانه این امروز دارم کن. قول میدم فردا خودم بیام کلاتری. به خدا خسته شدم سرگاه، نفس افتادم. تا نکیرمت ورکن نیستم. چانس ورده که پرابلومم پیشم نیست. یا خود برگر سراتره بره، جفتمو خسته شدی. سرگاه هر دومو خسته شدی، بزه واسه فردا. من امروز یک کارو با آجا میدارم. آره باشه میدارم، من هم دارم یک کتکی که بدنم. چی کار میکنی آقا؟ سوزن رو فرو کردی تو تنم. به چه بویی؟ مثل بوی بهشت. کجا هست؟ کجا درم؟ بدم کجا؟ تو اینجا چه کار میکنه؟ پسر همینطور علاق داره در میره، تی پاره میکنه دوباره داره در میره. کلش کن میبرید. بیا کجا دنبال من؟ بیا در بیا. چی در رفت؟ بدم بیا. دیرشو چی دیرشو؟ کتتو درم، کتتو درم. ما بدانستی بیا بیا. ببخشید آقا، منزل آقای تقی آهو کجا؟ چی کار داری خانم؟ عروسی دعوت داری. من خودم تقی آهو هستم. چه تصادفی؟ چرا میدوی نه؟ آهو شدم که بودو هم. بفرمایی سوار شید. شاید کارو میگرد داری سوار شم. خسته شدم، با اجازه. خیلی خوش آتا خانم. مشکرم. من نمیدنم بابا، بلش کن بابا، این چی برو آها، پدرم اومد. بابا خوشحالی مامان دل واپس شده. این پسره به چه پسری یادی؟ بفرمه خانم. بابا این خانم فامیل داماده. آره آقا جون، من فامیل داماده. آخه آی بملی، چیه پایی مزاحم خانم نشو. نه آقا چه مزاحمتی، این وزنی نداره تفلن. بله چه وزنی دارم؟ دلت میخواست من فامیل داماد باشم؟ چه جور؟ بیا پایی پسه یه خود بزر من برم بالا. میگم که ایه ماش به من بدی بهت میگم. خوش به من چه حرف؟ آقا این بچه شما خانم، این بچه نیزی خرچ هست. بیا پایی. الان میگه 28 سالش که قدش کتا بزن. بابا این مامو عطر رو بوده همیشه با شوری بخواه. خواهش مورد بخاربی. نکنه میخوام بخارم. اگه با مازم منو بخون. بابا چه جایی دارم، جایت خالی. خانم جون، من در جای دیگم باید عرض جاری کنم. آخه این که وقت میشه. اجازه بدین الان میام یه دقیقه دیگه صف کنم. ای بابا. سلام خانم. کجا بودی سالا؟ جلو مردم آب و ریز نکن، بعد واسه دیگم. قربون تو دختر برم تو لباس عروسی مثل فرشته گدی. ماشاءالله. سلام. آقای ماشاءالله اینجا ببینید که میگم. متشکرم. آمه رو گردید. مستو جان آمدی؟ پس با باد خوشم. الان میاد. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام. سلام. آجیل سلام. چی کردی؟ شادوم بیا با چه کنم. مبارکت باشه انشالله. نه چیز مهمی نیست. ناراحت نه. خوشگله. چیه؟ شما میذارین من ماچتون کنم؟ ای با مونی، این برادره چقدر کیفه. فقط یه خورده ریزه. به بابا مونی، این برادره تو هستی؟ آه سلام علیکم. من با شما دست نمیدم. چرا؟ برای اینکه خواهر ندارم. داماد که حاضره، بندم که پدر عروس هستم، پدر دامادم تا شروع کنیم. خیلی خوب، بچه ها بفهمه انگوش خیلی خوب. تا آقایی میاد یواش سرش فشار نده، ما کنم شکر. خوب شو، من برم خودمو به پدر داماد معرفی کنم، بیارمش دفتر افضا کنم. همین اصلایی بچه ها باشه. پس چرا شما نمیزنیم؟ دارن سازشون رو کوک میکنن آتر. اینا که یه سطح دارن کوک میکنن بابا، مجلس یخ کرد. خودم وسط گرمش میکنم آتر جون. ببینم آدرس کجاست؟ خیابون سیروز سلاک دو صف نصف شب. آتر جل جریان یادت نره؟ باشه باشه قربان تو برم. تو وقتی این ماشه باشه از یکی رو کوک میکنن آتر من ریشش میشم. جای پدر دو ماه خالی. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام.
خوش باشی انشاءالله. بیم تو ببینم الهی که خوشبخت بشی. بسته دیگه برکنیم. اینم پدر عریس، پدر دوماد. تو اتاق خالی آقا نشسته. الان میرم میارمش که با شما آشنا بشی. ممنونم. ببین چی میگم، تو باید بری پیش اون. آخه تو صاحب خونه ای، بیا بریم. من با دارم بریم. آره بیا بریم، پدر عروس منتظره. بیم هنوز پیداش نکردی؟ چرا؟ همین جا سر با باش میخواستی کجا باشه؟ سر بذارم بمشت کجا رفت؟ مشروب کنار گذاشته بود، دوباره شروع کرد. مگه دکتر بهت سفارش نکرده بود که مشروب برای زخم معده ضرر داره؟ چرا خودی که اینطور خودتو به در و دیوار بزنی؟ از اینجا برو، به کار من کاری نداشته باش. کار جدی دارم. هر جا هستی بیا بیرون، دیگه راه فرار نداری. باشو اسلحه‌تو بنداز. اسلحه گرم ندارم. سردتو بنداز. چشم، اینم سرد. باشو بلند شو، دست بالا. چشم بالاتر. این سرکار به خدا من تقصیری ندارم. همه دوست آدم کشو همین حرف رو میزنم. را بیافت. نه یعنی میخواب بگم من مریضم. میتونم مرض دوستی داری. یاد را بیافت. ببینم مگه دکتر به شما هم گفته؟ اگه تو یه دوست کنه کاری، منم یه پاسبان کنه کارم. خیال نکن با این چرت و پرتا میتونی از چنگ من فرار کنی. را بیافت بی آبرو. سرکار من اینجا آبرو دارم. دست بالا. اگه آبرو داشتی دوستی نمی کردی. حق با بودو چرا باید را آتی شد می زنم؟ عجیبه اینا هایی از خوشحالی دارن دونه بیارم. یه دقیقی چی همون جلوی زن آبرو رو بدم. همه دارن رقب پدر عروس و پدر داماد می گردن اینا رو. اون وقت پدر عروس و پدر داماد در قربت می رفتن. پدر عروس؟ پدر داماد؟ چون این خور زدن به هم دیگه. نمیدونم والا چطور شد؟ آه فقط ایتی تو یه دوست، یه دوست. به منم همینو میگم، حساب منو با دخترم قاطی نکن. امشب عروسی پسر تو با دختر منه. اگه آن ریزی بشه آبروی هر دومون میره. بچه همون جلوی همه سرشکسته میشه. بچه همون الان هم سرشکسته هستن، منتها خبر ندارم. میشه یه کاری کرد که اصلا خبردار نشه؟ دست خود شماست. کلید خوشبختی و بدبختی این دوتا جوان که هیچ گناهی ندارن دست شماست. میدونم، اما اینم میدونم که ولی الله خان باید وظیفه‌شو درست انجام بده. خوشبختی پسر منو وادار به سکوت میکنه، اما انجام وظیفه می که فریاد بکش آبروی این دوستا ببر. ولی یه راه سوم هم هست. ها کم وظیفه رو خوب انجام بدی هم آبرو ریزی داشت. ببین
هم فامیل شدیم. من چشممو هم میذارم. من یه پشت با صداقت انجام وظیفه کردم. پدر زن پسرم که سخله. اگه خود پسرمم خدایی نکرده دزدی کنه میبرم تحویلش میدم. منم ببر تحویل بده، حرفی ندارم. اما نه حالا، بذار این عروسی به خوبی خوشی برگزار بشه، بعد با هم میریم کلانتری. قبول؟ قبول. پس یه جوری بریم که کسی نفهمه. فرده جزه میدم.